بدان که وقتی تو رو در خاک دفن میکنن بعد از مرگ، یک رفیق و قرینی هم داری که او را با تو دفن میکنن. و هو حیون، اون قرینی که با تو در خاک دفن میشود او زنده است. در حالی که تو رو دفن میکنن تو مرده ای، او زنده است. اگر این قرین تو شریف باشد، موجود شریفی کریمی باشد، اکرمک، او زنده است و مرده ای دیگه، همه کار از دست او برمیاد نسبت به تو. اگر این باشه، اینجور باشه، تو رو اکرام خواهد کرد، به تو محبت خواهد کرد. اما اگر این قرینی که با تو دفن می شود این لعین بود، موجود پستی بود، این اسلمک تو رو تسلیم خواهد کرد، یعنی تو رو واگذار خواهد کرد به اونچه که سرنوشت خودت راحت میکنه، به دادت نمیرسه. همین قرین در روز قیامت هم با تو محشور خواهد شد. تو هم مبعوث نمیشوی مگر با این قرین. همه جا با توست، هم در قبر، هم در برزخ، هم در قیامت. این قرین کیست؟ و فعلک. این قرین فعل توست، کاری که تو انجام میدی. ما خیال میکنیم یک کلمه‌ای که از زبان ما خارج شد رفت، باد هوا شد. نیست اینجوری. این قرین ماست، این عمل ماست، این با ما هست.